تو این ویدیو میخوایم در مورد تب تولز صحبت کنیم. خب یه بخشی دیاگنوستیک داره که بهتون خیلی کمک میکنه که بتونید عمیق‌تر موضوع ها رو بررسی کنید. حالا بخش رفرش، بخش کوئری هایی که داره اون سمت اجرا میشه. به نوعی کاربردهای اصلی دیاگنوستیک اینه که شناسایی گلوگاه‌های عملکردی رو بهت میگه. اگر کوئری شما کند اجرا میشه نشون میده که کدوم مرحله بیشترین زمان رو میبره. ردیابی ارزیابی میکنه یا اون ایوالویشنه بهتون کمک میکنه که اگر فیلتری اعمال کردی اون کدوم فیلتره که زمان بیشتری استفاده میکنه. بررسی کوئری سیستم مثل گت دیتایی که اجرا میشه اون پشت، نویگیتوری که هست، گت دیتایی که اجرا میشه. تحلیل مرحله‌ای بهت میده. دیاگنوستیک استپ هستش که بهت کمک میکنه کوئری ها رو دقیق‌تر بررسی کنی و نمای خلاصه و جزئیات کامل هم میتونه بهت بده که میتونید از زمان مصرف شده ببینید، هم جزئیات خط به خط رو بررسی دقیق تر بکنیم. بریم توی نرم افزار این موضوع رو با همدیگه ببینیم و تستش کنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیو علاقه‌مندی ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنی و اون زنگوله رو بزنی که اگر ویدیو جدیدی اومد حتما در جریان قرار بگیره. خب ما میریم رو تب تولز و از گزینه دیاگنوستیک استفاده میکنیم. نگاه کنید وقتی من استارت رو میزنم میخوام بیام ببینم رفرش داده هام چجوریه، یعنی این جدولم که به روز میشه چقدر زمان میبره، تایمایی که روی جداول یا اون کوئری هایی که داره اجرا میشه چقدر زمان بره و اون یک اطلاعات کامل و دقیق‌تر در مورد سیستم رو بهم میده. خب میام رو تب هوم و میام از بخش رفرش پریویو میکنم، همین جدول اوردرز هم رو بررسیش میکنم. برمیگردم توی تولز و استاپ دیاگنوستیک رو میزنم و اینجا میبینید که جداول مختلفی رو براتون قرار داد. از جمله مهمترینش اگریگیتده که با تاریخ و ساعت امروز براتون قرار داده. میگه جدول اوردرز و میگه جدول اوردرز چنج تایپ داشتی. بیایم جلوتر، استارت تایمش چقدر بوده، اند تایمش کی بوده و بقیه اطلاعات رو خیلی خیلی دقیق تر داره بهتون میده. دیوریشن هم بهتون میده که اون مدت زمانه رو کامل ببینید. خیلی اطلاعات کامل و جامعی رو این جدول بهتون میده که میتونید خیلی راحتی موضوع رو ببینید. مثلا نگاه کنید اسپلیت کالم بای دیمیلیتر اتفاق افتاده توی دیتا سورس بخش مبحث فایلش. میایم جلو، ساعت و زمانش، دیوریشنش، درصدش، مدت زمانی که طول کشیده تا این اتفاق بیفته، همه این موارد رو به صورت کامل بهتون میده. هر کدوم از اینا رو نخواستی کلیک راست میکنی، کار تمام شد، دیلیت گروپ رو میزنی و تمام. یعنی اینجا دیگه براتون حذف میکنه، برمیگرده رو استپ قبل. پس من دونستم چه اتفاقی روی دیتام داره میافته. میگم خیلی بهتون کمک میکنه که عمیق‌تر بتونید اون نقطه‌ای، اون گلوگاهی که مشکل دارید رو پیدا بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.